الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه و بعد. امروز موضوعی که ما در ورای ازو هستیم موضوع در ارتباط نماز تراویح است. نماز تراویح در ماه مبارک رمضان امسال یک مسئله معرکت العرا شده و که آیا ای را در مسجد ادا کرده شود یا در خانه ادا کرده شود. ما میخواهیم در این ارتباط حدیثی را پیش بکنیم که امام البخاری رحمه الله از طریق عبدالرحمن ابن عبدالقاری روایت کرده و گفت که خرجت مع عمر ابن الخطاب رضی الله عنه، ما همراه عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه در یک شبی از شبای رمضان به طرف مسجد نبوی برآمدم. فاذا الناس اوضاع، ما مردم دیدیم که مردم جماعت متفرق هستند. یصلی الرجل لنفسه، بعض مردم خود به تنهایی نماز میگذراند. و یصلی الرجل فیصلی بصلاته الرهط، در اونجا جماعت دیگری هست که یک نفر در پشت چند نفر دیگر است، هر کس در هر جا جماعت متفرق. عمر رضی الله تعالی عنه گفت که اینی ارا لو جماعت هؤلاء على قاری واحد لکان امثل. گفت که اگر ما اینها را بر یک قاری جمع بکنیم، پشت سر یک امام جمع بکنیم، لکان امثلی زیاده بهتر است. و بعد از او عمر ابن الخطاب عزم راسخ و عزم پخته کردن، فجمعهم علی ابی ابن کعب، مردمای متفرق یا جماعتای متفرقه در پشت سر یا در امامت ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنه جمع کرد. بعد از او چند شب دیگر تیر شد، عمر ابن الخطاب برآمد رضی الله تعالی عنه به طرف مسجد و الناس یصلون بصلاة قاریهم، مردم ها با امامت یا قاریشان که ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنه بود نماز میخواندند. عمر رضی الله تعالی عنه گفت نعم البدعة هی، چقدر یک چیز ایجاد بهتری است که ما، یا یک اختراع یا یک طریقه بهتری است که ما ایرا ایجاد کردیم. بعد از عمر رضی الله عنه از طرف خود یه فرمود والتی ینامون عنها افضل من التي یقومون فیها، گفت که کسانی که حال نمیخوانند و خواب میکنند از این نماز و او را در شب آخر یعنی آخر شب را ادا میکنند، او بهتر است از این نمازی که حال میخوانند. این عمر رضی الله تعالی عنه را ارشاد یا اشاره ایش است. ما در ارتباط میخوایم چند چیزی را برایتان ذکر بکنم. از همه اولتر است که ما در ارتباط بحث نمی کنیم که تراویح چند رکعت است، 20 رکعت یا 8 رکعت یا کم و بیش، لیکن یہ مسئله متفق علیه است که تمام ائمه فقها احمد، حنفی و شافعی و مالک و حنبلی و غیره همه متفق هستند که نماز تراویح یک سنت از پیامبر علیه السلام با اختلاف اندکی که بعضی های را سنت مؤکده میدانند و بعضی های را سنت نارمل سنت میدانند بغیر تاکید، لیکن در سنیت از همه مردم اتفاق دارند. در اینجا مسئله دوم است که ما وقتی که تراویح را بحث میکنیم، آیا این تراویح ایجاد عمر ابن الخطاب است یا ایجاد پیامبر علیه السلام؟ بعضی مردم ها خیال دارن که از ایجاد عمر است، حالا اینکه صحیح نیست، بلکه تراویح یہ مشروعیت از پیامبر علیه السلام گرفته می شود. پیامبر علیه السلام در حیات طیبه ایشان، در زندگی ایشان 3 شب برآمدن و تراویح را ادا کردن، یعنی جماعت ادا کردن شب اول و دوم و سوم. بعد از پیامبر علیه السلام دوباره از شب 4م نبرآمدن، از کنار رفتن و صحابه آمدن جمع شدن شب 4م انتظار کشیدن، ولی پیامبر علیه السلام به خاطر نماز نیامدن.
و پیامبر علیه السلام نیامد علتش بیان کردن که خشیت ان تفرض علی امتی، که نبی صلی الله علیه وسلم خوف داشت و هراس داشتن که این نماز بر بالای امتشان فرض گردانده نشود. وقتی که نبی صلی الله علیه وسلم از دنیا رحلت کرد، وفات کردن، یه علت ختم شد. یعنی یک مسئله فرضیت و عدم فرضیت، یا اینکه حکم از او موقوف بود به زندگی پیامبر و به ارشاد پیامبر علیه السلام. وقتی که پیامبر علیه السلام در دنیا نیستن، کسی نمیتواند چیزی را فرض بگرداند یا چیزی را سنت بگرداند. از خاطر عمر ابن الخطاب رضی الله عنه خود ایجاد نکرده، بلکه یه سنت موجود بود، اما مردم ها با یک سیستم متفرق، یک نفر دو نفر جماعت میکنه، سه نفر یک جماعت، چهار نفر یک جماعت. عمر ابن الخطاب رضی الله عنه اجتهاد کرد و اجتهادش به این نتیجه رسید که ما این جماعت متفرقه در یک جا جمع بکنیم، و دلیل برای از این موجود است: علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المهدیین من بعدی عضوا علیها بالنواجذ. و گفت که شما سنت مرا و طریقه مرا و طریقه خلفای راشدین مهدیینی که بعد از ما میآیند، اونها را شما با دندانهایتان قائم بگیرید و با او عمل بکنید. و این حدیث در مسند امام احمد و سنن ترمذی و سنن ابن ماجه موجود است و شیخ البانی رحمه الله یه حدیث را صحیح قرار داده و حدیث صحیح است. نماز تراویح را که ما امروز نماز تراویح میگیم، یه نام بعدی است. اصلی در شریعت نام ازی صلاة اللیل یا صلاة النافله یا به نام صلاة القیام، قیام اللیل مشهور و معروف است. و این با جماعت در شهر مبارک رمضان، در شبهای شهر مبارک رمضان با جماعت ادا کرده می شود، مخصوصا که با اختلاف یا با وجود اختلاف در عدد رکعات نماز تراویح بین ائمه فقها مثل که ابو حنیفه، شافعی، اینها امام احمد ابن حنبل اینا میگن که 20 رکعت است و امام مالک رحمه الله میگه که یه 36 رکعت است. در اینجا اقوال دیگری هم هست که اونا مختلف آرا را ظاهر کردن. اما حدیثی که دلالت میکند در صحیح بخاری است، حدیث عایشه رضی الله تعالی عنها است. فرمود عایشه رضی الله عنها: ما داد رسول الله صلی الله علیه وسلم فی رمضان ولا فی غیره الا 8 رکعات. حدیث در صحیح بخاری. ما نمیدانیم که بعد از کدام جنجال باقی بماند که حدیث عایشه رضی الله تعالی عنها به منزله قول فیصل یا قول فیصله کننده است. با وجود آراء فقها در مختلف است، ولی حدیث عایشه رضی الله تعالی عنها که نماز نبی صلی الله علیه وسلم در رمضان در غیر رمضان نماز شب پیامبر علیه السلام زیادتر یا بیشتر از 8 رکعات نبود. البته این 8 رکعات اکثر و بیشتر نماز قیام اللیل پیامبر علیه السلام در عموم اوقاتشان بودند، لیکن گاهی نبی صلی الله علیه وسلم 11 رکعت هم خواندن، قسمی که در حدیث ابن عباس رضی الله تعالی عنهما است، و 13 رکعت هم خواندن و آن هم در حدیث ابن عباس رضی الله تعالی عنهما، و هر دو حدیث ابن عباس هر دو در بخاری موجود هستند. و در اینجا ما انشاءالله فردا درباره تاریخ صلات تراویح و اختلاف علماء انشاءالله طویلا صحبت میکنم و امروز در اینجا درس خود توقف میدیم. و صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی آله و صحبه اجمعین.